دوستای گلم سلام. امروز اومدم به گرونترین و لوکسترین محله تهران و میخوام تو لاکچری ترین خیابون پایتخت که حال و هواش با بقیه جاها خیلی فرق میکنه و کلی کافه رستوران لوکس داره که پاتوق پولدارای شهر، یعنی خیابون فرشته، قدم بزنم و اینجا رو بهتون نشون بدم. آخه خیلی درخواست داشتین که من ویدئوی خیابون فرشته رو براتون بگیرم، پس تا آخر این ویدئوی جذاب با من همراه باشین چون قراره با هم ببینیم بچه پولدار پایتخت روزشون رو چجوری میگذرونن. من این ویدیو رو براتون جمعه 7 مهر ماه ضبط کردم و ساعت نزدیک به 6 بعد از ظهره. همه خیابون فرشته رو به عنوان با کلاس ترین و لاکچری ترین خیابون بالا شهر میشناسن و این خیابون به خاطر آپارتمانا، برجای مسکونی، مراکز خرید و ویلاهای لوکسش بسیار معروف شده. حتی خیلیا فرشته رو قلب پنتهاوس‌های تهران میدونن. قبل از اینکه بریم و ادامه این ویدیو رو ببینیم لطف میکنید از من و کانالم حمایت کنید، این ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو برام بنویسید که با جون و دل میخونم و اگه به سبک ویدیو هم علاقه دارین همین الان سابسکرایب کنید و با من همراه باشید. خیابون فرشته تو محله الهیه و منطقه 1 و از اونجایی که پاتوق دوردورای شبونه و کافه گردیه اصولا ترافیک و شلوغه.
به این خیابون فیاضی هم میگن و این خیابون کلی کافه، رستوران لاکچری و مجلل داره که شما میتونید اوقات خیلی خوشی رو اونجا داشته باشین. البته که شاید یک کوچولو قیمت کافه رستوراناش بالا باشه، اما کیفیتاشون هم خوبه و حتی برای بعضیشون باید رزرو کنید و مدتی منتظر بمونید. در پایینی دارم. یکی از مزیت‌های خیابون فرشته اینه که دسترسی خیلی آسونی به خیابون‌های اصلی و اتوبانا داره و همین باعث شده که این محله برای سکونت خیلی متقاضی داشته باشه و خب دلیل گرون بودن خونه هم تو فرشته همینه. تو این خیابون چند تا مرکز خرید خیلی لوکس و گرون هم هست که اگه بخوام اسمشون رو بهتون بگم، سام سنتر، بوتیک مال ملل، اوتوپیا، کوین سنتر و مرکز خرید فرشتن. اگه دوست دارید من هرچی زودتر ویدیوهای دیگه از مراکز خرید، حال و هوای فرشته و بالا شهر تهران براتون بذارم، تو کامنت ها حتما بهم بگید. خب ما به انتهای این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. منتظر نظراتتون راجع به این سبک ویدیوها هستم و اینکه لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیوی بعدی هم فعلا خدافظ.